سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به یک ولاگرد دیگه. تقریبا 5 ماه پیش بودش که من یه دونه ویدیو گذاشتم و توضیح دادم که ما داریم بعد از 12 سال زندگی کردن توی کشور آمریکا مهاجرت میکنیم و میایم به کشور فرانسه. امروز میخوام راجع به اجاره کردن خونه، همین خونه که دارین پشت سر میبینید، توی کشور فرانسه بهتون توضیحاتی بدم که شاید به درتون بخوره. بعداً توی ویدیوهای آینده خب قطعاً اتفاقاتی که برام اینجا توی این کشور میفته رو هر کدومش که به نظرم مفید بیاد رو هم ویدیوهای مشابه همین براتون حتما درست میکنم، روی کانال آپلود میکنم. یکی از سخت ترین کارهایی که میتونم بگم ما انجام دادیم توی این چند ماه گذشته پیدا کردن همین خونه بوده. اینو باید بگم که ما قبلا سال 2009 تا سال 2012 توی کشور فرانسه زندگی میکردیم و تقریبا میشه گفت زبان اینجا رو و سیستم اداری اینجا رو باهاش آشناییم و توی مدتی هم که 12 سالی که من آمریکا زندگی میکردم هم تقریبا میشه گفت چیز حدود 10 سالش رو توی ریل استیت فعالیت داشتم و کاملا با مراحل گرفتن خونه و اجاره دادن خونه و اجاره گرفتن خونه و حتی فروش و خریدش آشنایی دارم توی کشور آمریکا و با توجه به این تجربه که دارم میتونم بگم که یکی از سخت‌ترین کارهایی که انجام دادم گرفتن همین خونه بوده توی این کشور. و حالا توضیح میدم که دلایلش چی بوده و چرا این نظر رو دارم میدم. به صورت کلی اگه بخوام مقایسه بکنم آمریکا و فرانسه رو با هم دیگه، یکی از دلایلی که خیلی اینجا رو سخت میکنه اینه که توی آمریکا سیستمی هست که شما میتونید تمام خونه هایی که روی مارکت هستش رو ببینید، با همدیگه مقایسه بکنید، قیمتاشو بتونید ببینید چجوریه، متراژاشو ببینید چجوریه و تقریبا میشه گفتش که همه دسترسی دارن به تمام لیستینگ ها یا فایل هایی که برای اجاره هستش. اینجا توی کشور فرانسه اینجوری نیست، شبیه ایران میمونه. هر کسی که بنگاهی داره، هر کسی که یه مغازه املاکی داره، خودش برای خودش یه سری فایل داره و یه سری در واقع میشه گفتش این لیستینگ ها رو داره که از روی اون نگاه میکنه و به شما میگه که آیا اون ساختمون، اون خونه، آپارتمان اویلیبل هست یا نیستش. این خیلی قضیه رو سخت میکنه، به خاطر اینکه شما نمیتونید با یه ایجنت کار بکنید که بره براتون خونه ها رو پیدا بکنه، یا حالا خودتون اگه وارد این چیکار کنید بریم بگن خونه ها رو پیدا کنید. تک به تک باید شروع کنید، زنگ بزنید به این در واقع ایجنسی ها یا برین روی سایتشون ببینید که این خونه ها هستش یا نیستش. علاوه بر اون یه سری سایت هایی هستش که خود افراد خونه هاشون رو برای اجاره میذارن، مثل فیسبوک مارکت، مثل بونکوان، چند تا سایت دیگه هم هستش که این پایین اسمشون رو میذارن. ما همه اینا رو امتحان کردیم و تک به تک میگم که کدوم یکیشون برای ما جواب داد و کدوم یکیشون بهتر جواب خواهد دادش توی کیس های مختلف. یکی از بزرگترین و میتونم بگم بزرگترین مشکلی که ما داشتیم اینه که خب ما فعلا اینجا کار نمی کنیم و صرفاً با توجه به اون حسابهای بانکی که توی آمریکا داریم و در واقع حالا یه نوع گارانتی که ما اینجا ایجاد کردیم که بتونیم به صاحبخونه تقریبا یه آرامش خاطری رو بدیم که خونه رو به ما اجاره بده، اینجا رو به ما اجاره دادن که خب راجع به این هم صحبت میکنیم. خب پس برگردیم از اول. راههایی که اینجا میتونه خونه رو پیدا بکنین، یک که اولینش هم باشه ایجنسی ها هستش. ایجنسی ها اینطوریه که شما وقتی میرین اونجا پشت شیشه هاشون معمولا نوشتن که چه خونه هایی رو برای خرید دارن، چه خونه هایی رو برای فروش دارن. معمولا تا اسم اجاره میادش سریع پس میزنن و خیلی دلشون نمیخواد که بهتون کمک بکنن. خب دلیلش هم احتمالاً به خاطر اینکه پول کمتری رو میسازن، زحمت فروشی خونه رو بعد انجام بدن که به شما خونه رو اجاره بدن و پول خیلی کمتری رو بسازن. بنابراین فوکوسشون رو بیشتر گذاشتن روی فروش خونه تا خرید خونه. هر کدومشون هم یه سایت دارن که وقتی که میرید تو مغازه میگن که آقا برین رو سایت ما شروع کنین اطلاعات رو که ما از شما میخوایم بگین، که اینجاست که کیس ما یه مقدار سخت میشد، به خاطر اینکه ما تا می اومدیم اونجا توضیح بدیم که ما اینجا کار نمی کنیم، فایل ما میرفتش کنار و اصلا دیگه به فایل ما نگاه هم نمیکردن، به خاطر اینکه یکی از شرایطی که خونه رو میخوان اجاره بدن، میخوان مطمئن بشن که شما یه قرارداد کار دائم دارین که میتونین اجارتون رو به موقع پرداخت بکنین و اینو چون ما نداشتیم فایلمون خیلی سریع میرفتش کنار و حالا حتی میخواستیم که ما توضیح بدیم که آقا ما یک بک‌گراند
قرص محکم داریم، حساب بانکی داریم، نمیدونم هر چیزی که اصلا بهش توجهی هم نمی‌کردن. فایلمون رو می‌ذاشتن کنار رو میرفتن سراغ بعدی. چند تا سایت جامع هستش که شما میتونید روی این سایت ها برین نگاه بکنین که تقریبا کجاها خونه ها هستش و این آژانس ها هم خونه هاشون رو روی این سایت ها میذارن که یکی از معروف ترین هاشون سولوژه هستش که من اینجا میذارم دقیقاً لینکش رو. اینجا میتونید برین خونه ها رو پیدا بکنین. اینجا هم آژانس ها میذارن هم خود افراد خونه هاشون رو میذارن، ولی بیشتر آژانس ها میذارن. سایت بعدی که ما روش خیلی هم فعالیت میکردیم و دنبال خونه میگشتیم سایت بونکوان هستش. بونکوان دقیقا مثل کریگزلیست میمونه توی آمریکا. سایتی هستش که توش تمام چیزا رو میفروشن، از نمیدونم دمپایی و دوچرخه و قابلمه بگیر تا ماشین و خونه. خوبی این سایت اینه که هم آژانس ازش استفاده میکنن ولی بیشتر خود افراد، خود صاحب خونه ها از این سایت استفاده میکنن که خب این باعث میشه که شما یک مقدار فرصت بیشتری رو داشته باشین که بتونید به این صاحب خونه ثابت بکنین توی شرایط ما و احتمالا خیلی‌ها که از ایران میان تازه به اینجا میان و کار هنوز ندارن که بتونید بهشون توضیح بدین که آقا من یه حساب بانکی دارم که روی این حساب بانکی برای خودم یه مدت 6 ماه 7 ماه 1 سال رو گذاشتم که بیام اینجا دنبال کار بگردم که بتونین قانعشون بکنین که آقا شما اجارهشون رو به موقع میدین. چون این برای هر صاحبخونه مهمترین چیز همینه که اجارهش رو به موقع بگیره دیگه. و توی سایت بونکوان این اجازه رو بیشتر به شما میده به خاطر اینکه افراد بیشتر روی این سایت هستن. افراد وقتی میگم یعنی خود صاحب خونه ها، نه الزاما اون آژانس هایی که قبلا راجع بهشون صحبت کردیم. پس تا اینجای کار صحبت کردیم راجع به آژانس ها، سایت هایی که این خونه ها رو شاید بتونین از روش راحت تر پیدا بکنین و سایت بونکوان. چند تا راه دیگه هم هستش مثل فیسبوک مارکت. فیسبوک مارکت هم که خب دیگه تقریبا میدونید چیه، اونجا هم خونه ها رو برای اجاره میذارن. باز خوبی فیسبوک مارکت هم نسبت اینه که اینا نسبت درجه هاشون هرچی میام جلوتر شما راحت تر میتونید با خود فرد یا خود صاحب صحبت بکنید. فیسبوک مارکت هم خب ما خودمون امتحان نکردیم ولی خب خیلی از کسایی که اینجا هستن گفتن که فیسبوک توی فرانسه خیلی بیشتر استفاده میشه ازش و فیسبوک مارکت هم میتونه یکی از آپشن‌های خیلی خوب باشه. ولی ما خب چون سال هاست که دیگه از فیسبوک استفاده نکردیم یه مقدار برامون سخت بود و سایت های دیگه که گفتم رو بیشتر امتحان کردیمش نسبت به فیسبوک مارکت. یه سایت دیگه هم هستش که شما مستقیم با خود صاحبخونه ها در تماس هستین و اون رو هم اینجا می نویسم. ما این هم باشه یک مقدار تونستیم به یه جاهایی برسیم ولی در نهایت حالا توضیح میدم که واسه ما کدومی که از اینا جواب داد و انجام شدش. ولی خب این هم سایت خوبی بودش به خاطر اینکه شما میتونستید مستقیم با خود صاحبخونه ها در تماس باشین. خب ما از این سایت ها استفاده کردیم. حالا میام بهتون توضیح میدم که برای ما چجوری این خونه پیدا شدش و چجوری تونستیم این خونه رو بگیریم. بعد از اینکه تقریبا میتونم بگم بالای 200-300 تا از این خونه ها که توی این سایت های مختلف بودن و ما بهشون زنگ زدیم و ایمیل دادیم و مسیج دادیم و همه این کاری که بعد انجام میدیم و انجام دادیم، ما تونستیم که از 2 تاشون ویزیت بگیریم و بریم خونه ها رو ببینیم. چند تاشون هم بودن که بهمون ویزیت دادن ولی واقعا انقدر جای دور افتاده و بعدی بودش ما اصلا نخواستیم که حتی بریم داخل، یعنی محلش رو دیدیم بیخیالش شدیم. ولی تونستیم از همین خونه که هستیم بیایم و یه ویزیت بگیریم و وقتی که ویزیت گرفتیم شروع کردیم با صاحبخونه صحبت کردن. اونجاست که شما میتونید یک مقدار خودتون رو نشون بدین که آقا شما چرا اصلا اومدین اینجا، برای چی این تصمیم رو گرفتین. برای ما خیلی شرایط یه دفعه تغییر کرد وقتی که تونستیم با خود صاحبخونه مستقیم صحبت بکنیم و اونجا بودش که تازه تونستیم براش توضیح بدیم که ما شرایطمون چیه. اولین چیزی که خب بهش نشون دادیم حسابای بانکی آمریکامون بودش که خب بهش این آرامش خاطر رو میدادش که ما پول اینجا رو در واقع کنار گذاشتیم که بتونیم اجارهش رو بهش بدیم. این خب فکر می‌کنم مهمترین چیزی باشه که توی شرایط ما، خب چون فعلا ما همونطور که گفتم اینجا کار نمی‌کنیم و این شرایط کار ما رو خیلی سخت کرده بودش، اینجا تونستیم که یک مقدار مجابش بکنیم که آقا ما یه برنامه‌ای داریم برای مهاجرتمون به اینجا و برای این برنامه‌مون از سال‌ها پیش برنامه‌ریزی کردیم و طبق اون تونستیم یه مقدار این آرامش خاطر رو بهش بدیم. یه چیز دیگه که خب خیلی مهمه برای اجاره کردن خونه توی فرانسه داشتن گارانتی هستش که خب ما از اقواممون که اینجا هستن هم این کمک رو گرفتیم، اونا هم به ما کمک کردن که در واقع اگه ما نتونیم اجارمون رو بدیم اونها از حسابشون این پول کسر میشه. حالا
یه سری مراحل داره، ولی خب این گارانتی داشتن هم خیلی مهم بودش توی اینکه ما بتونیم اینجا رو اجارهش بکنیم. یه چیز دیگه که من احساس میکنم این کار رو اگر به هم پیشنهاد نمیدادن من هیچ وقت خودم به ذهنم نمیرسید و تقریبا میتونم بگم 50% از کار ما رو همین قضیه جلو بردش اینه که ما مبلغ 1 سال اجاره رو توی یک حساب بانکی در واقع رفتیم تو بانکمون گفتیم آقا ما میخوایم مبلغ 1 سال اجاره رو توی یک حساب مجزا بذاریم و این حساب رو در واقع ما بلوکش کردیم و به حسابخونه‌مون این دسترسی رو دادیم که اگر ما نتونستیم اجارهمون رو بدیم توی این 1 سال شما میتونید برید از توی این حساب پولتون رو بردارین. این به نظر من بهترین ابزاری هستش که اگر فعلا توی فرانسه کار نمی کنید بتونید ازش استفاده بکنید که در واقع بتونید این اطمینان رو به صاحبخونه بدین که خونه رو به شما اجاره بده. بانک هم اگه برید ازش بخواید که براتون این کار رو بکنه یه چیزی هستش که نرم نیست، یعنی همه انجامش نمیدن، ولی خب خارجی هایی که تا اینجا میان و شاید هنوز کار نمیکنن اینا، این فکر میکنم بهترین راهی باشه که شما بتونید انجامش بدین که بتونید خونه رو در واقع برای خودتون بکنید. پس تا اینجای کار شدش که ما یه حساب بانکی بهشون نشون دادیم که ما یک پولی داریم که توی آمریکا بود، یه مبلغش رو آوردیم اینجا، یه حساب فرانسوی باز کرده بودیم و اون پول رو بلوکش کردیم به مدت 1 سال و بعد از اون هم خب گارانتی فرانسوی که داشتیم که در واقع اگر اینا هم کار نکردش سومیه بتونه کار بکنه و بالاخره تونستیم این خونه رو اجارهش بکنیم. به خاطر همینه که میگم خیلی سخته اجاره کردن خونه اینجا. توی ویدیوهای بعدی راجع به تجربه هایی که فعلا سر راهمون هستش اینجا تا بخوایم کاملا جا بیفتیم ویدیوهای سعی میکنم مفیدی بسازم و روی کانال بذارم. ممنونم که این ویدیو رو تا آخرش تماشا کردین. اگه هر سوالی داشتین یا اگه من هر جایی رو سریع توضیح دادم لطفا برام تو قسمت توضیحات سوالاتون رو بنویسین، منم اونجا سوالا رو جواب میدم و امیدوارم که بتونم کمکتون بکنم که اگر قصد دارید که بخواید مهاجرت بکنید و یک کشور به این زیبایی، حالا تو ویدیوهای بعدی بیشتر براتون توضیح میدم که چقدر این کشور و مخصوصا جایی که ما اومدیم خوبه که ما تصمیم گرفتیم که زندگیمون رو توی آمریکا در واقع جمع بکنیم و بیایم اینجا دوباره از اول شروع بکنیم. بازم ممنونم که همراه من بودین و تا یک ولاگ گرده دیگه.